اگه همش میگی چی بپزم، این آموزش رو ببین. با اکوکوک همراه باشید. 4 تا تخم مرغ رو داخل یک کاسه بشکنید. نصف یه نون باگت رو با چاقو حبه‌ای خرد کنید. داخل تابه یه قاشق غذاخوری کره رو ذوب کنید. نونا رو بریزید و تفت بدید. چهار شاخه پیازچن رو خرد کنید. نصف استکان یا 50 میلی لیتر شیر، پیازچه، فلفل سیاه، نمک اضافه و مخلوط کنید. نونهای تفت داده شده رو اضافه و یک دست کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل تابه یک قاشق غذاخوری کره بریزید. مواد تخم مرغی رو اضافه و صاف کنید. « 150 گرم پنیر پیتزای رنده شده یا چدار بریزید. « 6 تا گوجه گیلاسی رو حلقه‌ای برش بزنید. داخل تابه روی مواد بچینید. درش رو ببندید و با حرارت کم اجازه بدید تا بپزه. داخل بشقاب سرو کنید. کمی پیازچه خرد شده بریزید. برش بزنید. یه غذای جدید و راحته که با مواد ساده، ظاهر جذاب و پنیری دل آدمو میبره. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.